سلام، من کامل حسینی هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه‌ای برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. اگه خدای نکرده زبونم لال روم به دیوار بلا نسبت شما گوش شیطون کرد گلاب بروتون دور از جون چشتون بی بلا ایشالله چش نخوری ایشالله خدا از دهنم نشنوه خدا اون روزو نیاره درد و بلات به جونم اگه من اصلا خرکی باشم. ولی یه وقتی کار دیگه انا لله و انا الیه راجعون آقای خامنه ای فوت کنن همه میمیریم دیگه. ایشونم اگر یه وقتی خدای نکرده جناب آقای خامنه ای فوت کنن بعدش چی میشه؟ تو چی نگو. عجب آدمای بی تربیتی هستن شما. این خیلی حرکتش یکی آدم میمیره اینجا فرمان آدم باش مثل آدم چی میشه؟ اینجوری نزار رو قلبم آرزو تو. متاسفانه با خبر شدیم که آقای دوری نجف آبادی که هنوز تو خاطرات نچندان دورمون وقتی اسمش میاد بوق میذاریم گفتن باید برای دوره بعد از رهبری به فکر باشیم. بفرم اینم مدرکش خبر. قربان علی دوری نجف آبادی عضو هیئت مجلس خبرگان رئیس مجلس خبرگان نهادی که وظیفه تایید رهبر جمهوری اسلامی دارد تعیین رهبر جمهوری دارد روز یک شنبه 28 اردیبهشت گفت که باید برای دوره بعد از علی خامنه ای به فکر باشیم. البته نه اینکه خدا نکرده زبونم لا روم به دیوار شما گوش شیطون کرد گلاب بروتون دور از جون چشتون بی بلا چش نخوری ایشالله خدا از دهنم نشنوه آقا خدا اون روز نیاره درد و بلات به جونم اگه من خرکی باشم بلا یه وقت کار دیگه. انا لله و انا الیه راجعون. آقای خامنه ای جایش درد نه شکر خدای خامنه ای الان دندونش هم درد نمیکنه چه برسه به این که بخواد زبونم لال روم به دیوار بلا نسبتشون. باشه دیگه آقا باشه آقا اوکی. آقای خامنه یه وقتی حالا با دعای خیر ملت رحلت جانگدازی چیزی اگر بکنه ما جمع کنیم بریم شمال تو من جان ناقابلی دارم جسم ناقصی دارم. البته این کارا بیشتر شهید نمایی بود حسین شهید بازی و اینا این کارا رو اگه یادتون باشه ایرج قادری خدا بیامرزم خوب بلد بود رهبر بود ایشون نه میخوام زنده بمونم وسطش بلد بود ملت چوری گریه بگیره رهبر بود نه. ولی این آقای دوری نجف آبادی داره با دستور آقای خامنه ای آیت الله سید علی خامنه ای دنبال جانشین میگرده. چرا که ظاهرا این قضیه مجتبی به اینجوری در هر صورت بعدش رسیدیم به اینجا که خب حالا اصلا کی صلاحیت داره مقام معظم رهبری بعدی رو تعیین کنه. خب اعضای مجلس خبرگان که برخیزید الان نصف مراجع قم هم که دندشون همچین رو همین مقام معظم رهبری فعلی گیر کرده که باید دیسک و صفحه بیارم. اونایی هم که
یه خاطره های از امام و اون طرفا داشتن که میشد از توش مقام معظم رهبری در آورد که الان دیگه خودشون شدن جزء خاطره ها. فردم ما گفتیم ما فردی رو نداریم الان که مطرح بکنیم تو جامعه، چون ما فرضمون در مرجعیت بود و با همون مسائل بود، اما فرمودن چرا ندارید آقای خامنه‌ای. مردم هم که اگه بخوان رهبر انتخاب کنن که زبونم لال گوش شیطون کرد استغفر الله. آقا اصلا مردم چیکارن که به کسی حق بدن؟ مردم چیکارن که به کسی حق بدن؟ آقا مردم چیکارن که به کسی حق بدن؟ مگه خودشون دارن هم چه حقی رو؟ حالا اصلا مقام معظم رهبری بعدی باید چه مشخصات اندکی داشته باشه؟ اندک آبرویی هم دارم. چقدر آبرو داری؟ اندک آبرویی هم دارم. چقدر آبرو داری؟ اندک آبرویی هم دارم. اندک آبرویی؟ نه عزیزم، اندک آبرو دیگه عمرن کار این مملکت را بندازه. الان انقدر آبرو ریزی راه افتاده که مقام معظم رهبری بعدی باید به اندازه افتخار ماست آبرو داشته باشه. حالا ماست هم اگه نشد دیگه حتما پنیر تو خونهشون باید داشته باشه. یه نفری پشت تلفن گفته بود که ما چند وقتی است که پنیر تو منزلمون نیست، اگر فلانی رئیس جمهور او هم تو خونش پنیر نداره ما مخلصشیم، مخلص مسئولین هستیم، اما اگر شما تو خونتون پنیر هست ترتیبی بدید که ما هم پنیر داشته باشیم. من وقتی این تلفن رو خوندم از ته دل شکر خدا رو کردم، چون اتفاقا اون روزها تو منزل ما پنیر پیدا نمیشد و من صبحی برای صبحانه مهمان داشتیم تو منزلمون پنیر نبود، مجبور شدم به بعضی از دوستان متوسل بشم بگم یه مقدار پنیر به ما بدید، ما امروز تو خونه مهمان داریم و صبحانه چیزی نداریم غیر از نان. این وضع جمهوری اسلامی است و این مایه افتخار ماست. بله این افتخار ماست. مقام معظم رهبری قبلی بود البته. اصلا یعنی چی که مقام معظم رهبری بعدی خونهشون مهمون بیاد بره در همسایه پنیر قرض بگیره؟ حساب کن بعد مهمونا نمیگن مثلا اینا تو خونهشون یه قالب پنیر ندارن، بعد مثلا موشک دارن که بدن به ما بزنیم به دک و دنده این صهیونیستا. همینجا بود که ما موردشو واسه رهبری بعدی پیدا کردیم که اتفاقا تو خونهشون پنیر هم دارن. آقای مهدوی کنی، جناب آقای هاشمی گاهی حالات خودشون می‌نویسن می‌بینیم که میگن شب رفتیم دید نون پنیر هست. یه بار دیگه بذار مردم نفهمیدن چی گفت. جناب آقای هاشمی گاهی حالات خودشون می‌نویسن می‌بینیم که میگن شب رفتیم دید نون پنیر هست. که البته در شرایط حاضر ایشون از تمام شرایط رهبری فقط همون پنیرشو تو یخچال دارن متاسفانه. ببخشید. حالا چون خیلی اصرار میکنن ما والا میگیم که رهبر باید کسی باشه که بتونه این نظام رو سالم برسونه دست صاحب اصلیش. صاحب اصلی نظام که از قرار معلوم جمعه ها تشریف میاره. مسخره بازی بسته. داریم رهبر تعیین میکنیم برای مملکت. بنابراین رهبر مناسب کسیه که بتونه هر جوریه این 7 شنبه رو برسونه به برسونه به هم، یعنی شنبه رو برسونه به جمعه. این کاریه که در حال حاضر آقای دکتر ایرج ملکپور داره با موفقیت هرچه تمامتر انجامش میده. از مدت‌ها پیش داشته انجام میداده. بینندگان عزیز، شنوندگان محترم، آقای ملکپور من این اراده دارم خدمتشون، خیلی ایشون دکترا ریاست بخش فیزیک خورشیدی مؤسسه ژئوفیزیک دانشگاه تهران بهره داره تقویم استخراج میکنه. چون همه تقویم هایی که از ایرج ملکپور شما مشاهده کردید این جمعه به شنبه رسیده و بالاخره شنبه هم به جمعه رسیده. شنبه جمعه شده. به همین خاطر هم ما ایشونو برای مقام معظم رهبری بعدی پیشنهاد میکنیم. بعد میگن که مناسب نیست. بالاخره دیگه یه مورد مناسب دیگه هم که میتونه به خوبی خلای رهبری بعدی نظام رو پر کنه ایشون. کاکتوس آقا، کاکتوس این گیاه کاکتوس، این یارو اگه بعد از آقای خامنه ای توی بیت رهبری کاکتوس بکارن، هم در برابر شرایط تحریم های ناجوانمردانه خیلی خوب مقاومت میکنه، یعنی قادره با یه
کف دست آب وسط بر بیابون یه سر جاش باقی بمونه. هم از رهبری فعلی خیلی بیشتر خار داره، هم در برابر طوفان‌های منطقه محکم سر جاش وای میسه و هم هزار تا خاصیت دیگه هم داره. خلاصه کاکتوس اگه خودش نزنه، جایی رو سوراخ نکنه، خیلی به درد کشتی نظام میخوره. چی نمیشه؟ زورچپون. بله. خب این بالاخره حرف درست میزنم، بچه‌ها میگن زورچپون نمیشه. این حرف درستیه. مقام معظم رهبری بعدی بهتره که زورچپون سر کار نیامده باشه. مقام معظم رهبری قبلی تفلک خود بنده خودش مخالف بود رهبر بشه. بذار فرمون، بذار اینا فرمون. ببینید من در بحث من در حال مخالفم. شما اوکی اون پایین. یارو شکر خدا خودش مخالف بود، الان اینجوری چسبیده به بیت رهبری. باید یک کسی رهبر بشه که با رهبری خودش موافق باشه که ما دیگه همینجور راحت با خیال راحت این جاده صاف بریم برای 300-400 سال دیگه ایشالله. همینطور. کی؟ به عنوان مثال آقای آیت الله احمد جنتی. اجازه بده آقای احمد جنتی رهبر بشه، اصلا دیگه بعدش کسی وجود نداره که کار به رهبر بعدیش بکشه. خیال راحت آقا، خیال راحت. آقا گوش بده آقا، فرمون بچه رو ساکت کن. گوش بده آقا، جنتی رهبر بشه خیلی باحاله. اولا خیلی باحاله، بعد مقام معظم رهبری با جفتکم نباید آیت الله شده باشه. فکر میکنیم من الان آدم بی‌تربیتی هستم دارم راجع به آیت الله ها حرف بد میزنم؟ این خبر رو نشون بده. فرمان آیت الله وحید خراسانی در سخنان خود در نقد مرجعیت رهبری گفت کار به جایی رسیده که بعضیا یک جفتک میاندازند. آیت الله عظما میشن یک آیت الله میشن یک جفت. خودتون بخونید دیگه، من رو میشه جفتک بعدی فلان این حرفا. ایشون البته بینندگان عزیز، من از شما بابت بی‌ادبی‌های طرح شده در این برنامه عذرخواهی میکنم. فرمان این نسخه با ادبی شد لطفا بذار. نسخه با ادبی شد. باید اینجا به آقای خامنه‌ای باید به آقای خامنه‌ای این میگه یه روایت ها باید الاف کرد. الان واسه تو نیست. من 12 تا اینجا جمع کردم. شما باید عمل کرد. برای فکری که به طورش عمل بکنی. و حالا برفرض مثلا مرجعیت چرا دیگه مرجعیت که شما نیستی در شأن مرجعیت. این آقای منتظری آدم محترم، مرحوم منتظری گفت که شما در شأن مرجعیت نیستی. آقای محترم شما اینجا در شأن این آقای ما نگفتیم ایشون. خلاص این که مقام معظم رهبری شدن الان یه جورایی شده که متاسفانه نذاشتن که دست روش زیاد بشه. مثلا طرف مادرش از بچگی، یعنی از همون موقعی که میگفت یا علی، گفت که این آقا یعنی مقام معظم رهبری وقتی میخواست از بدن مادر خارج بشه گفت یا علی علی یار خودت. خلاصه از همین موقع ها دلشون میخواسته بچه‌شون مهندس بشه، بعد رفته رهبر شد. حالا واسه این که نیت خانوادگیشون رو زمین نمونه زده تو کار مهندسی. مثلا الان رهبر میره انتخابات مهندسی میکنه، بعد رهبر بعدیش هم که میخوان انتخاب بکنن همین آقای دوری همین ایشون نجف آبادی داره از الان مهندسی میکنه. بعدش هم آقای مصباح یزدی میاد میگه مقام معظم رهبری رو خدا فرستاده بود، ما کشفش کردیم، اینم نمودارش. خب شما شاید که بینندگان عزیز، ولی فقیه اعتبار میبخشد به کی؟ شورای نگهبان. اعتبار میبخشد به کی؟ مجلس خبرگان. اعتبار میبخشد به دوباره اولش ولی فقیه، همینجوری برو اینگره دیدان. اصلا اینا کلا تو کار کاشت مقام معظم رهبری هستند. ول 4 سال دیگه تو کتاب حرفه و فهم می‌نویسند مراحل انتخاب رهبر: کاشت، داشت، برداشت. کاشت، داشت، برداشت. بریم آقا شمال. دم کن شمال، دم کن بریم شمال، دم کن. واسه عشق تو میدم قلبمو به چه آسونی میشم
مهمان این هفته شما رضا فراهان است. آقای فراهان شخصیت تلویزیونی سریال شاهان خیابان سانست است. پلیتیک رضا فراهان، خیلی خوش آمدید به برنامه پلیتیک. دیدین برنامه؟ خواهش بله. برای کسانی که نمیشناسنت و این برنامه رو دارن میبینن، کسایی هستن امکان داره یه گروه تو اجتماع که منو نمیشناسن؟ نه توی این اجتماع، توی جاهایی که امکان داره این برنامه پخش میشه و نمیشناسنت، گروه خیلی معدودی که نمیشناسنت، میشه لطفاً بگی که چیکار میکنی؟ من توی بیورلی هیلز ریل استیت میفروشم و توی یه شو هستم روی براوو به نام شاز اف سانست که درباره من و 5 تا از دوستام. دوربینا دنبالمون میان، کار روزمره، مسافرت با خانواده هامون، اینا رو ضبط میکنن، بعد میذارن رو تلویزیون و آمریکایی‌ها خیلی دوست دارن. میدونی چند میلیون نفر نگاه میکنن؟ بین 1 میلیون تا 3 میلیون هر اپیزود نگاه میکنن. بله. که خیلی زیاده. خیلی زیاده. چرا ایرانی‌ها، یکی من میشناسم، خوششون نمیاد از شو شما؟ ایرانی‌ها دوست دارن همه چی ترتمیز و توی جعبه باشه. دوست ندارن اون بین خودمون ما واز نیستیم که چیزایی که تو زندگیمون سخته یا قشنگ نیست، مردم دوست ندارن درباره اون چیزا صحبت بکنن. اگر صحبت بکنی خواهرت عروسی نمیتونه بکنه، بابات بیزنسش سافر میکنه. خیلی ایرانی‌ها دوست دارن همه چی تمیز باشه و ما توی شومون درباره چیزای خیلی کانتروورشل صحبت میکنیم و برای ایرانی‌ها سخته که ببینن. برای اولین دفعه است تا حالا ایرانیای دیگر رو تلویزیون آمریکایی ندیدن، تا حالا نبوده و برای همین it takes some getting used to، سخته براشون، بعد عادت بکنن. شخصیت شما محبوب ترین شخصیت این سریال هست، چرا؟ من فکر میکنم تصمیمی که گرفتم برای دوستای من یه چیز دیگه بود. میخواستن بیان کیف کنن، مردم زندگیاشون رو ببینن، ولی هر وقت با من صحبت کردن و من با خانوادم صحبت کردم، بهشون گفتم ببینیم من فقط برای اینکه میخوام جوانای ایرانی و کشورهای دیگه، سوریه، افغانستان، جاهای دیگه، مصر، منو نگاه کنن بگن او این گیه، همجنس گرا و خانوادهش دوستش دارن، دوستاش قبولش میکنن، موفقه، خودشو نکشته، تو خونه نشسته، همه کار میکنه، از خودش هم راضیه و همه قبولش میکنن. و اگر یه کسی که توی یه مملکت دیگه یا یه وضع دیگه باشه منو ببینه و از داستان من یه ذره بهتر زندگی خودشو بهتر بکنه، اون برای من کافی بود. فکر نمی کردم که چندین سال این سریال بره یا آمریکایی‌ها انقدر خوششون بیاد از داستان ایرانیایی که تو آمریکا هستن. فکرم اون چیزا نبود. من کار خودم رو داشتم، زندگی خودم رو داشتم، فقط برای اینکه میخواستم جوانای همجنسگرا رو کمک بکنم. برای این تصمیم گرفتم که روی شاز اف سانست بازی بکنم. چجوری کمک میکنی؟ یعنی اومدی اونجا چی کار میکنی مگه؟ هیچ کاری نباید بکنم، برای اینکه کسی توی اجتماع ما نتونسته تا حالا بیاد بگه آره من اینجوریم و به درک منو دوست نداری. به درک من هنوز زندگی خودم رو میخوام بکنم. اگر تو منو قبولم نکنی، مامان و بابام قبولم نمیکردن، تمام دوستامم قبولم نمیکردن، میرفتم یه گروه آدمو پیدا میکردم
که قبولم بکنن که بتونم زندگی که خودم میخواستم که برای من درست باشه اون زندگی رو ادامه بدم. نه یه دروغ برم زن بگیرم، زنمو miserable بکنم، یه زندگی دروغی برم و بمیرم و کاری نکنم و همیشه خودم بدونم که این دروغ تو وجودمه. چقدر موفق بودی برای این کاری که می‌خواستی بکنی؟ یعنی با رفتن از روز اولی که من این کارو کردم، برای اینکه من رو توییتر هستم، فیسبوک هستم، اینستاگرام هستم، مردم برام پیغام فرستادن، بچه‌های دور دنیا، توی ایران، توی مملکت‌های مثل سوریه و افغانستان و مصر و اینجاها برام پیغام میفرستن، میگن برای اینکه تو داری تو این برنامه بازی میکنی و درباره زندگیت انقدر اوپن و واز هستی، ما نشستیم شام که میخوریم برای ما یه درواز کرده که بتونیم درباره این سوژه صحبت بکنیم. برادرم از کلازت اومده بیرون، کازنم از کلازت اومده بیرون. من خودم رو نکشتم برای اینکه این برنامه رو دیدم. من سوالی که ازت دارم اینه که رضا، اون قدرتی که باعث شد، من میدونم خانواده‌ات خیلی حمایتت کردن، اون قدرتی باعث شد که روز اول وقتی فهمیدی و قبول کردی که همجنسگرا هستی، اون قدرتی که انگیزه‌ای که باعث شد که بتونی که بیای بیرون و آزادانه اعلام کنی به همه که همجنسگرا هستی، اون از کجا آمد؟ کی بود؟ چند سالت بود؟ از بچگی. من یه کسی هم که یه فکری که میکنم اگر دوستتون داشته باشم، ازتون بدم بیاد، یه چیزی خوشحالم بکنه، از یه چیزی ناراحت باشم، من وازم اونجوری. من نمیتونم، دروغگو نیستم، نمیتونم اون آدمی نیستم که به صورتتون نگاه کنم، باهاتون بخندم، بعد شما از اتاق که برین بیرون یک عالمه چرت و پرت دربارتون صحبت بکنم. اگر شما رو دوست نداشته باشم، باهاتون اوپن و آنست اونجوری هم. خب چند سالت بود؟ چه جوری بود؟ من علت اینکه سوال میکنم اینه که گفتم شاید آدم‌هایی باشن که دارن این برنامه رو نگاه میکنن که توی موقعیتی هستن که شما سالها پیش بودی. 18 سالم بود، مادرم منو صدا کردن، اومدم نشستم تو آشپزخونه باهاشون، همین جوری که من و شما نشستیم نگام کردن و گفتن رضا are you a gay؟ اینجوری، همین جوری. یعنی مادرم ازم پرسید و تو اون دقیقه فکر کردم یا الان راستشو به مادرم میگم و هر چی بعد از اون اتفاق بیفته باید باش دیل بکنم، یا الان دروغ میگم و تمام زندگیم بعد جلو دهنم رو بگیرم. و تو اون موقعیت یه strengthی تو وجودم پیدا کردم که راستشو به مادرم بگم. نمیتونستم دروغ بگم و بهشون گفتم که همجنسگرا هستم و مادرم خیلی ناراحت شد، گریهشون گرفت، ولی پشتشون روی دیوار یه دونه ساعت کلاک بود و این که یکی 3 دقیقه رو تایم بکنه، مادرم گریهشون شروع شد، گفتن گولت زدن، بابات نبود، هر وقت بزرگ می شدی خیلی از خونه بیرون بود. یه برنامه من روی اوپرا دیده بودم که این آدما عیسی مسیح رو پیدا کردن و عیسی مسیح کمکشون کرد که همجنسگرا نباشن و این که یکی گفت 3 دقیقه اینجوری نشستن بالا، چشماشون رو وایپ کردن، منو نگاه کردن، گفتن ببین من مادرتم، عاشقتم و تا روزی که زندم پشتت وایستادم، اگرم کسی بگه بالای چشمت ابروه با من باید صحبت بکنن، پسرمی، دوستت دارم and that's that. و از اون روز تا الان که میشه 22 سال هر روز بهتر شده. توی شهری زندگی میکنی در خارج از ایران که ایرانی توش زیاده خیلی، قطعا ایرانی های دیگه هم برخورد داشتی باشه، خانواده‌ات که گفت اینجوری ساپورت کردن، توی اجتماعت پیرامونت اون چجوری بوده؟ ایرانی ها چجوری پذیرفتن تو رو؟ آیا پذیرفتن؟ راحت بود برات یا نه؟ میدونی ایرانی‌ها فکر میکنن که همه
اون چیزی که فکر میکنن و مثلا ایرانیا فکر میکنن من اپینین اونا رو میخوام بدونم. نمیخوام بدونم. اگر شما ازم بدتون میاد فکر میکنین زشتم، چاقم، خرم، الاغم، بدبختم، به درک جلو دهنتون رو بگیرین، اون ور رو نگاه کنین و از من دور بشین. من I don't care. اگر همم ازم بعدشون میامد برام فرقی نمیکرد. ایرونیا فکر میکنن که همه اپینینشون رو میخوان بدونن. ایرونیا عوض این که همش حرف بزنن، برن خونه آینه رو بگیرن جلو خودشون، تو آینه نگاه کنن و درباره چیزایی که تو خودشون دیل بکنن، خیلی دنیا جای بهتری میشه و فکر میکنم ایران جای بهتری میشد. اونایی که هی میخوان حرف بزنن ولی درباره خودشون نمیخوان دیل بکنن، اون آدمایی هم که پرابلم دارن، نه من و نه هم جنسگرای جوونایی که تو ایران هستن. اونا جرنی خیلی سختی جلوشونه و من امیدوارم که هر روز وضع ایران بهتر بشه و یه روزی اونا هم بتونن مثل ما تو این مملکت آزادی داشته باشن. من نمیگم همه بعد هم جنسگراها رو قبول بکنن. اگر قبول نمی کنی no problem، جلو دهن خودتو بگیر و با آدمایی که میخوای دیل بکنی دیل بکن، ولی نه هی نرو بگو تو اینجوری هستی، تو اونجوری هستی، باید این کارو بکنی. به درک who the hell wants to be all the همه کی میخواد تو یه جایی باشه که همه عین هم باشن؟ اون جهنمه برای من. بله. و رضا خب خیلی خوشحال شدم تو اومدی تو برنامه. تشکر میکنم. خیلی ممنون. مرسی. خب برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. تشکر میکنم از اینکه تماشاگر این برنامه بودید. خیلی ممنون از شما. قبل از اینکه من برم اگر وقتش بشه میشه خیلی کوتاه من بگم این هفته دیدم برام جالب بود. بعد برم وقت داریم؟ داریم دیگه. بله. این هفته علی مطهری نماینده مجلس گفتند که ما می‌خواهیم با مظاهر مشهود بدحجابی و بی‌حجابی به طور درست مبارزه کنیم و ظاهر جامعه باید یک ظاهر قابل قبولی داشته باشد. البته نه اینکه ببینیم آقایان و خانم‌ها در داخل خانهشان چگونه‌اند یا وقتی به خارج از کشور می‌روند حجاب دارند یا نه، این به ما ربطی ندارد. بخش دوم حرفای آقای مطهری حرف حساب بود، اینکه مردم وقتی به خارج از کشور سفر میکنند چگونه لباس میپوشند و یا چه میکنند ربطی به حکومت نداره. واقعا حجاب اجباری در حال حاضر جزو محدودیت‌هایی که دستگاه‌های رسمی اعمال میکنند در ایران و وقتی زنان به خارج از کشور سفر میکنند دیگه چنین محدودیت‌هایی وجود نداره واقعا که بخوان رعایت بکنن در خارج از ایران. بنابراین افرادی که سفر میکنن مشخصا هنرمندانی که مثلا به جشنواره‌ها دعوت میشن قانونا آزادند که هر پوششی که میخوان در خارج از ایران انتخاب کنن. برای اینکه نماینده ایران کشتیگیر که نیست که یارو، که مثلا رفته اونجا بگین تو نماینده ایرانی رفته توی جشنواره یا رفته داره حالا سفر کرده یا اون شخص رو دعوت کردن. ایران رو به ما نماینده ایران که دعوت کردن، شخص رو دعوت کردن. این که حالا تو شما در خارج چی کار میکنی، چی میپوشی، چی بپوش و مثلا چه پوششی باید حتما یه پوششی داشته باشی که در داخل ایران مورد تایید ماست، این دیگه و بعد اصلا اگر نکنی این کارو بهت حمله کنن که آقا چرا فلان شلوار رو مثلا و دامن رو نپوشیدی یا چرا یقت وا بود یا مثلا پات بیرون بود یا فلان. این دیگه نقض آزادی‌های اولیه شهروندانه در انتخاب روش زندگی که البته لباس پوشیدن یکی از ابتدایی ترین اونهاست. این مسئله که قوانین جمهوری اسلامی فقط در مرزهای ایران معتبره و کلا قوانین کشورها فقط در مرزهای خودشون معتبره، مخصوصا قوانین اینجوری بحث بسیار ساده و قابل فهمیه و اصلا چیز عجیب غریب فلانی هم نیست. و اینکه شما به خاطر اینکه مثلا فلان هنرپیشه حجابش رو در فلان شهر اروپایی مثلا رعایت نکرده نمیتونید اتهام قانون شکنی بهش بزنید. این داستان با دیدن عکسای لیلا حاتمی در جشنواره کن امسال و همچنین حرفای مطهری نماینده مجلس و واکنش‌های عجیب و غریب متداول تندروها در ایران به ذهن من رسید. اگر این موضوع برای شما هم جالبه به من ایمیل بزنید یا به توییتر و فیسبوک بیایید تا بیشتر راجبش با هم حرف بزنیم. ایمیل من هست farda@politik.tv. من کامبیز حسینی هستم و شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران هوای بغل دستی تو آقا خانم داشته باشید.